من میگم فهمیدم سیمی یه شوخی نوزه که برای همین تصاوری جدی هم چون نه
هفته قبل چی بوده زیر 80 میلیون تومان. چرا آمده آره به زنگ میزن باش اون زندهشون کنه Maybe more half of the چرا آمده آره به زنگ میزن باش اون زندهشون کنه maybe more half of the خودش میبره پایین بیشتر هم بگیرم خودش میبره پایین خودش هم میدید داره من کسی کنم اون ایمان منم حقیقتاً نه بگو دمشون که همه کاشی در ما